حادثه عاشورا سيمنا علت و فیکٹر یا سبب کی بوجود مد او زمان وی بود که افراد های خواص دیوتی خود انجام نداد که ما داشو گفتم سستی کردن در مقابل تحریک ابا عبدالله علیه السلام. تازه اینه که سستی کردن سبب شدن حتی حادثه عاشورا که رونما شد اینمی بعضی از خواص بود. اگر اینا واقعا سستی نمیکردن علمکم خواص کیه، اگر اینا سستی نمیکردن حادثه عاشورا رونما نمیشد و ما شما چاره نداریم که این مسئله خواص دمنی سوسایتی از خود خود دمنی معاشره از خود باید اپلای کنی ایران. خواص کی است از من؟ چرا خواص او زمان سبب شد سستی کرد وظیفه انجام داد؟ خواص چیه؟ تعریف چیه؟ مادر خواص منم. خواص یعنی خبر چیه؟ او کسی که صاحب تزیه و تحلیل باشه. مون کار نداریم بد از یا خوبه، مون دزو کار نداریم. خالی بگی خواص و افراد است که حالات را انالایز میتونه، بینش قدر قدرت بینش زیاد است که سبار خبر داره که درو چی کار میشه، پیشین گویی میتونه، حالات را درک میتونه، حالات را متوجه شده میتونه. خواص آدمایی بسیار مهم است در من یک سوسایتی، بسیار زبردست رول اینا ادا میتونن و رول ادا مونن، البته چی مثبت چی منفی. آدمای خاص لذا در من اسلام اونایی که مگه که باید تو شرایط را بفهمی، شرایطی حالات خورا افیرز نمگه انگلیش مگه سرکمستنسیز او را باید تو بفهمی بسیار زیاد اهمیت دادن. در دیگه معنی بگم خواص را خوب بفهمید. خواص یعنی در مقابل عوام کیه؟ عوام بیچاره هیچ میخوایم مثال عوام بیزنم بریش متا خواص رو فهمیدش. عوام را در واقعه و موضوع مسلم ابن عقیل خوب فهمیده میشه. تا مسلم ابن عقیل در کوفه مایم مگه کیه؟ مگه پسر عموی امام حسین علیه السلام هست. 18,000 نفر تقریبا بیعت من بردست چی 6 घंटा 5 الى 6 घंटा بعد وقتی سپاهیای یزید عبیدالله ابن زیاد مای خانه زوزن را کست گهراومونه اینمی 18,000 نفر که در پشت مسلم ابن عقیل استعده بود، اینم اینها مایه در بر علیه مسلم ابن عقیل استعده باشه. مایه که مسلم ابن عقیل جنگ مونه این مگه عوام پلچی مخره 5 घंटा یک بود 5 घंटे دیگر یک. لذا ازن من مامین چی یک نکته بگم در خدمت چیمو، البته خاطر تسلی یا فلان نمگم، مجمع کتر ما باید زیاد طرف شی توجه نکن. اهمیت داره، اهمیت نیه، داره اهمیت نیه. اهمیت چیه؟ اهمیتیه که ابو مجمع یا او اجتماعی بزرگ در هر جای باشه، چی محرم باشه چی غیر محرم باشه، اونا ثابت قدم مندویشی مهمه، پابرجا مندویشی مهمه. لذا عوام طرف خواص توغمونه که بابا خواص کدام زبرایه مولم موری. این دو طایفه بگی یعنی دو گروه در اون زمان بعد از رحلت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دو گروه را. یک خواص بود، متوجه بود که امام حسین علیه السلام چی کار مونه درو، متوجه بود که امام حسین تحریک چی به خلاف اسکی است، متوجه بودن، تحلیل میکردن، پیشین گویی میکردن، مفهمیدن. لیکن بسیار چی کوتاهی کردن. اکثر قاطعی از خواص
کنار امام حسین نبودن و در یک سوسایتی اکثر قاطعی از خواص کی در جبهه باطل ما شمار در گارنتی به اون کربلا رونما موشه عاشورا رونما موشه او زمان میتر بود یک صلوات به یک خواص یک آقای خادم یک عوام گفت مانی دیزی که کوک ولی جوش بخوره عوام مانی دیزی است که امکان در پس یک لیڈر استاده شونه 4000 افراد در پس پشت استاده شونه در یک موقعی بسیار کم مدت 800 نفر بمونه ما اشارتاً گفتم ببرین خود در من 2 سال پیش در مزید سوسایتی از مون 3000 4000 نفر پشت استاده یا او بیچاره رو کسی دروغی کسی دل میده شده منش یک خود اعتمادی پیدا مونه مگه یار ما 4000 نفر است بیایی این کار کنیم میگه در بسیار کم مدت 800 نفر مونه این مگه عوام بیچاره معلوم نیه کجا بوره لذا در دین مقدس اسلام او کسی که صاحب تحلیل است متوجه مشه شرایط را و حالات را بسیار دارای اهمیت است به قول یکی از بزرگا مگه اگر تو بصیرت نداشتی تو صاحب تحلیل و صاحب انالایز صاحب تجزیه نبودی حالات رو درک نمونی نکدی یا نمیتنی امکان در بعض اوقات در نشست در یک پیاله چای سوس تو بازی بخوری بوری جبهه حق برای دامانی کی بشنی باطل یک پیاله چای درای پاٹر صاحب اونایی که خواص نیستن در مختلف فسادها و امتحانات الهی و امتحانات سیاسی حتی امکان داره در یک پیاله چای در یک پیستری بازی بخوره برو قرار شیشته در کنار باطل شیشته اصلا متوجه نیه ما بازی خوردم چند دیر بعد متوجه بشه لذا آگاهانه مو باید طرف جبهه حق لذا پس شد یک خواص یک عوام فهمیدین دیگه نه یک خواص یک عوام خواص چقدر اهمیت داره علی ما یکم دیمنه استیپ خواص دو قسم است از زانی من گفت اینا خواص سبب شد که عاشورا رو نماشد ما میخوایم سمجاو کنم شما خواص دو قسمه یک خواص تحلیل رو خبر داره متوجه است حالات رو مفهمه سیاسی بصیرت داره سیاسی شعور داره سیاسی آگاهی داره لیکن بعض مورد جبهه باطل مانند کی مانند عمر سعد مانند شیعه مانند عبیدالله ابن زیاد اینا خبر بودن از زانی من که این رواسه رسول خدا مو غاصب استیم مانند ابن تاریخ مای عبدالله ابن عمر اینها خبر بودن ساتھ ندادن امام را حتی بعضیش در خلاف امام ساده شد لذا یکی از ادعا خواص توجه کنید یکی از ادعا خواص کیه اونها است که در جبهه باطل رفته باید در خلاف از جبهه باطل باید چیکار کنی قیام کنی که مانند عمر سعد است مود از کارش نداری اینا آمده در خلاف امام ساده شد خواص است مود از کار نداری باید که در خلاف از فول آواز بلند کنی مصیبت یہ کہ خواص کی دو قسم است یک جبهه باطل یک در مقابل جبهه حق است اونون جی کم ذرا ویلا شده من تاریخ اسلام اون جی کم ذرا ویلا شده چطور تو پس چی شد خواص عوام ٹھیک شد خواص باز دو شاخ باطل حق باز باطل علمی دی باز مای حق را میگی خواص حق را خواص حق هم دو گروه موشه یک خواص حق حقیقی یک خواص حق هست لیکن دنیا پرست بازی مخرد رو خبر امام حسین علیه السلام است بازم بازی مخرد یک خواصی بالکل حق است حق و حقیقت مانند کی مانند حبیب ابن مظاهر مسلم ابن اوسجا مانند جوانان بنی هاشم اینها خواص واقعا به تمام معنا در کنار ابو عبدالله علیه السلام تأخیر ماندن
لیکن یک خواص حق را خبرن و حق هم هستن، مانند عمر اسحاق نیا، مانند شمر نیا. بعضم از زانمان سستی کردن، سستی. بعضم دیوتی خور انجام نداد. دیوتی خور که انجام نداد شد مسئله خراب. مثال بزنم، مانند سلیمان ابن سورت خزائی که بعداً از توابین شد، بعداً توبه کرد و گریه میکرد که ما چرا نرفتم. تو دیر کردی دیگر. تو اگر اول او زمانی که مختار هم بود تو مختار را ببخشی او مسلم ابن عقیل که بود تو تنها نمیشتی که نامم رایی کرده بودی سلیمان ابن سورت خزائی، خود تو ممکن بود نقشه کوفه بدلی شده بود، نقشه کوفه بدلی شده بود. تو نکردی، وظیفه انجام ندادی. از بعد دست روی خمیز نی که ما چرا امام را ساعت دادم. بابا امام شهید شد، امام را تو کمک نکردی که چی؟ مانند از بنده خدا که قاضی شریع بود خلمان که حانی رو وقتی وحید الله ابن زیاد میگره شده منی محل خمیرش زخمی منش همون چیز از بین مبرهش شده. خب قبیله حانی مای دارالاماره را کست محاصره منن قبیله شی اینمی قاضی شریع مای قبیله شی میگه وقتی حانی قاضی شریع میگه چرا قبیله از ما کجای مرده اینا چرا حمله نمونه، چرا پر بچاو نمونن؟ قاضی شریع مایم قبیلهش مگه که حانی در چی آدم که زنده از ترس سپاهیا یا طمع یا لالیچ هر چی اونا پراکنده باشه حانی کشته باشه. اگر امونجی امی بنده خدا اگر کمتر وظیفه خود انجام میداد صحیح، اگر وظیفه خود انجام میداد عبید الله ابن زیاد زده شده بود، عبید الله ابن زیاد زده شده بود. مسئله کربلا واقعا ممکن بود اون نقشه‌ای که کشیدهش که موی باز برش گریه مونی یا ماتم مونی اون نبود. لذا بعضی از افرادها برای تاریخ تو مونه که خواص حق بودن بندگان خدا به ظاهر خود حق خیال میکردن لیکن اون گډوډ شد از گرشی. یک صلوات بخوان محمد و آل محمد. مو ناجور مستی بس کم زیاد او مخری دیگه. یک صلوات دیگه بخوانی. شما باید کوشش کنید زانیمان اگر مو درو حادثه اشعار مفاهیم پیامی اشعار در مفاهیم در مجلس شریف مشین و یک قدرت سیاسی منی مو پیدا میشه تو کنی که مو وای خواص هستیم ایده ترجیح باطل نشته باشیم، ترجیح باطل نشته باشیم. پای تکلیف که مد میدان سخت امتحان سخت الهی کرامات بسیاری از خواص هایی که به حق هم است عزیزانی من کافای سستی من مورد بغلی باطل میشه. بسیاری از افرادها به خاطر چی؟ به خاطر که کار نکرده در طول زندگی خوب. بعضی هم میگه آقا مو در نماز چرا کسته یک حضور قلب مو پیدا نمونی. خب حضور قلب چرا پیدا نمیشه؟ چون در طول روز مو گناهمون تمام روز یک جوان طرف ناموسی مردم تمام روز تو کنه خود در نماز و خاک کسته در برای خدا کسته سوچ مونه روح فکرشی بور طرف خدا تمام روز خود مطلب دختر بازی ہوئی کسته یا از این چیز است. واقعا اگر خواص وظیفه انجام میداد معاشره و زمان دوچار ازی حالتی ابا عبدالله علیه السلام نموشد واویلا بود واویلا از خاطر امزی خواص به طرفدار حق بود لیکن بعض از کارها را انجام داد. خواص کی کار انجام نداد نه ازانی من توجه کن خواص کی کار انجام نداد چند چیز میشه. یزیدها نه یزید ابن ابی سفیان کی بود، یزید ابن معاویه ابن ابی سفیان و فقط نه اگر خواص کار انجام نداد وظیفه انجام نداد به موقع که است عمل نکرد زن
یزیدها بر سر حکومت مایه. یزیدها بنی امیه چندین صد سال مایه بر مسند خلافت رسول خدا که مایه میشنن، وظیفه خو انجام نداده کس. امامت تبدیل میشه به سلطنت، امامت تبدیل میشه به سلطنت و بادشاهی. خواص اگر وظیفه خو انجام نداد. بنی امیه تقریبا 600 سال حکومت منه بر امت رسول خدا. خلفایی که اهل شراب و خمر و سگباز و زنکباز و جنس پرست باشه، اونها مایه بر مسند خلافت که مقدس ترین امر است زن من. خواص اگر وظیفه انجام نداد. وقتی که خواص وظیفه خو انجام نداد، آغاز شهادت است و انجام شی بنی امیه و بنی عباس و تا امروز ما بعضی از حکومت‌های سلاطین جور مومین کردی در دنیا. خواص وظیفه خو انجام نمیدن. عوام بیچاره پلچی خورده را گفتم دیگه گیله بموره گیله بموره. یک دفعه 3000 است، 3800 یک دفعه 800 ووت. لذا مو در زیارت عاشمی خنین اللهم لعن اول ظلم حق محمد و آل محمد. واقعا او ظلم کی بر اولین ظلم بر محمد و آل محمد کد مول نعمونی بر ظلم، یعنی اولین خشت را اینها کجشتن و خواص طرف از خشت کی کجش توجه نکرد که ظلم ها شروع شد. وقتی ظلم ها شروع شد، حکومت ها آمد بیت المال را کست برای گفتم دیشه و برای افرادهای فامیل خو رشته دار خو برای دوستای خو تقسیم کرد. و امروز هم در دنیا ما میگرنیست برابری نیست. یک امیر شده رهیه، یک غریب تر شده رهیه. السوالی که چرا این خواص طرفداری حق، چرا اینها این دی مصیبت گرفتار شد؟ چرا واقعا خواص طرفداری باطل و مخیش نمیخواهی؟ خواص طرفداری حق و حقیقی را اورم و طرفش سوچ نمی اونا خوابات و دیوچی در کربلا انجام داد. خواص طرفداری حق بودن لیکن پاهایش متزلزل شدن. چند چیز در خدمت شما میخوایم بگویم میشم. یک، امتیاز طلبی. خدا نجات بده که اونهایی که در رأس کار قرار داره، در صف اول مسجد مایه کارها را انجام میده، یک امتیاز طلب باشه. بابا ما خوب بسیار عمر ما زیاد است، ما سینیر است و ما فلان کارمونم دارم. ما باید که عوام فرق داشته باشم. ما وقتی که پیسه تقسیم میشه ما باید کم سیز و باید کم زیاد باید باشه. این کار او زمان شروع شد منی بعضی از خواص. من کم زر از بیت المال امتیاز ما داشته باشم. اگر دیگر 2 درهم میدی یا 2 دینار میدی مثال که طور پر مرا 4 میدی. این من ذهنی خواص اگر پیدا شد چی در او زمان چی در این زمان هر کس باشه مسئله گڑبڑ میشه. یک. دو، اوج دنیا گرایی که دنیا را شما گفتم طرف دنیا در زمان خلیفه فلان خلیفه کسته این صورت گرفت. حتی زنی من خواص را که شما برای موضوع رایده خواص را اگر توقعین در زمان امام حسن علیه السلام یکی از وجوهاتی که امام حسن علیه السلام سول کد معاویه اینمی خواص بود که لالچ و طمع و پیسه و از چیزها دنبال نیز نرفت. امام مجبور شد گفت ما اگر شهید شدم خون ما هدر بوره. آگاه بود امام. امی خواص مادن در مقابل امام و قیام ابو عبدالله علیه السلام چیکار کردن؟ کوتاهی کردن. داستان قاضی شریح گفتم، داستان موسی اشعری را برد در زمان امام علی علیه السلام، داستان عبدالله ابن عمر هم که داستان است که ان شاء الله اگر شو سبا میگم عبدالله ابن زبیر ولی انسان ها. لذا ازانی من علما دو کار را باید انجام بدن نسبت به تاریخ، نسبت به زی مسئله عاشورا. یکی که و حتی اونایی که شما که مطالعه مونین اول علما باید کار کنن. اولی که تاریخ بسیار از نگاه ازی که خواص چرا وظیفه خود انجام نداد، باید تک افرادها باید مورد بررسی قرار بگیره، مورد تزیه قرار بگیره، مورد جانچ پرتاب قرار بگیره که اینها رو برای عوام باید پیش کنن. تحقیقاتشون بسیار گسترده، بسیار وسیع. البته بعض قوم شده لیکن در جگه نشده، در اردو باید چونه کار شده.
دویم دیگه این خواص که در اون زمان صفات که ما مختصر برای شما بیان کردم اون صفات را باید در معاشره از خود خطبایی کنیم که خواص های از ما در چی کار مونه باور کو اگر مصلحت نبود اگر مصلحت نبود ما در زیم منبر ششته بسیاری از نامه را ما امروز میگفتم خواص ها را که در اون چه ضربه محکم در دین و اسلام و عزاداری و یک بلک مجالس در روزه داریم ما نمایش میتونستیم بگیم ما آل حوال دارم این دو چیز را بسیار در نظر از ما نتیجه باید بگیری از این بیسی از ما و شما زنی من استام کرده کلامی که شما باید توجه داشته باشید که اگر یک وقت مسئله امتحان ما یا تکلیف ما یا سخت میدان ما یا اونجا باید شما متوجه باشید